خب پس چی میگه؟ میگه که لانگربین یه جای داخل نروژ with plant species disappearing at an alarming rate. و میگه که حالا این با with plant species disappearing at an alarming rate یعنی با ناپدید شدن گونه های گیاهی با یک نرخ خیلی هشدار دهنده و یه به طرز خیلی حالا میشه گفت خطرناک. Scientists and governments are creating a global network of plant banks to store seeds and sprouts. حالا به خاطر این اتفاق که داره میفته این پلانت اسپیسیز ها یعنی گونه های گیاهی یا تنوع گیاهی داره نابود میشه. ساینتیست ها و اون دولت ها، یه سری گاورمنت ها دارن یه سری شبکه های گلوبالی یعنی یک شبکه های جهانی رو درست میکنن از بانک هایی که برای گیاهان هست، یعنی بانک هایی که گیاهان رو توش نگهداری میکنن برای اینکه بتونن اون استور کنن سیدها یا دانه های گیاه ها یا حالا جوانه هاشون رو. که اینا حالا برای چی مهمن؟ پرشس ژنتیک ریسورس هایی هستن اینا، یعنی منابع ژنتیکی از لحاظ ژنتیکی خیلی پر اهمیتن، خیلی حیاتی هم با ارزشن. that may be needed for man to adapt the world's food supply to climate change که ممکنه احتیاج بشه که ممکنه حالا یه زمانی برای اینکه انسان بتونه ادپت کنه یا وفق پیدا کنه یا سازگار بشه با کلایمت چینج بتونه بهش کمک کنه. اوکی، با همین کلایمت چینج هم میشه تغییرات آب و هوایی. اوکی. خب خب عالی. اوکی، حالا یه دونه از این گلوبال سید والت ها هم دارید میبینید دیگه این شکلیه. This week the flagship of that effort, the Global Seed Vault, received its first seeds here, millions of them. Bored into the middle of a snow-topped Arctic mountain, the Seed Vault has as its goal to a storing of every kind of seed from every collection on the planet, while the original seeds will remain in ordinary seed banks. The seed vaults stacked great boxes will form a backup in case natural disaster or human error erases the seeds from the outside world. حالا میگه این هفته اون فلگشیپ یا اون چیزی که چی میگن رهبری یا حالا پیشرو این تلاش ها یا مثلا میشه گفت The Global Seed Vault که اسمش هم هست همون خزانه دانه های جهانی received its first seeds here, millions of them. که میگه که اون اولین دانه هاشو دریافت کرد، میلیون ها واحد از اون دانه ها رو دریافت کرد. Bored into the middle of a snow-topped Arctic mountain. Bored یعنی چی میگن حف شده. اوکی، یعنی حفاری شده یا چه میدونم واژه بهتری به ذهنم نمیرسه. البته معنیش همین پایین هست. اوکی، یعنی اینکه یه سوراخ خیلی با یه ابزاری یه سوراخ خیلی عمیقی بکنن داخل زمین بهش میگن بور. اوکی، به این کار میگن بور. حالا میشه گفت حفاری شده دیگه، حف شده. حالا میگه این گلوبال سید والت که میگه توی وسط یک
قله اسنو تاپت پوشیده از برف قطب شمالی حفر شده. The seed vault has as its goal to storing of every kind of seed from every correction on the planet. میگه هدفش اینه که هر نوع دانه ای رو از هر مجموعه توی جهان که هست، از هر نوع حالا کارکشنی که تو جهان هست، بیاد این دانه ها رو جمع کنه. While the original seeds will remain in ordinary seed banks, the seed vaults stack grape boxes. در حالی که حالا اون اوریجینال سید ها، اون دانه های اصلی توی جای خودشون میمونن تو اون بانک های تو اون بانک هایی که از قبل داشتن اینا رو ذخیره کرده بودن. این سید والت میاد چکار میکنه؟ استک میکنه یا جمع وری میکنه این جعبه های خاکستری رو برای حالا به عنوان یک بکاپی، یک حالا پشتیبانی برای حالا یه زمانی که یه نچرال دیزاستر یا یک فاجعه طبیعی یا یه واقعه طبیعی اتفاق بیفته، یا یه هیومن ارور یا یه اشتباه انسانی بخواد ایریس کنه the seeds from the outside world. یه نفر مثلا یه اشتباهی کنه، بعد این حالا گونه های گیاهی یا دانه های گیاه ها نابود بشن. اوکی، اینجا آوردن ذخیرش کردن. خب بورد گوگل نوشته خسته، فکر نمی‌کنم. بذارید ببینم. خب بور اگر اس باشه به معنی سوراخ نوشته دیگه، اگر فعل باشه نوشته با مته سوراخ کردن. اوکی، بورد میشه پس پارتیسیپر دیگه، فعل گذشته بوره. The seed vault is part of a far broader effort to gather and classify information about plants and their genes. حالا میگه این سید والت، این خزانه یا این گاف صندوق دانه ها که نگهداری میکنن، یه بخشی از یک تلاش خیلی وسیع تری بوده که بخوان بیان اطلاعاتی رو درباره گیاهان جمع آوری کنن، گدر کنن و کلاسیفای کنن، اون اطلاعات رو طبقه بندی کنن. اوکی، و البته ژنی که این گیاهان دارن. اوکی. In Leuven, Belgium, scientists are scoring the world for banana samples and cryopreserving their shoots in liquid nitrogen before they become extinct. حالا میگه توی لوون بلژیک ساینتیستا دارن اسکور میکنن وردو. اسکور یعنی سرچ کردن. اوکی، یعنی دارن دنیا رو میگردن دنبال نمونه های سمپل ها یا گونه های موز، بعد که بتونن اینا کرایو پریزرو کنن. حالا شوت هم میشه، اون شوت میشه دقیقا این. اوکی، اون قسمتی از گیاه که از خاک میزنه بیرون بهش میگن شوت، دقیقا همین شکل سبز است. اوکی، کرایو پریزرو هم میشه انجماد. اوکی، کرایو پریزرو یه فرایندیه که حالا اینا رو حیاتشون رو به حالت تعلیق در میارن، یعنی منجمدشون میکنن که
همین شکلی بمونن. اوکی، بعدم خواستن استفاده کنن چی میگن تازه باشه. بعد کرایو پریزرو هم که میکنن این لیکوید نایتروژن توی نیتروژن مایع میذارن before they become extinct. یعنی میرن میگردن دنیا رو دنبال حالا هر چیزی، هر گونه از موز که پیدا کنن میارن میذارنش داخل نیتروژن مایع، قبل از اینکه منقرض بشه اینو حفظش میکنن. اوکی. خب سوال متوجه شدی؟ A number of plants, most from the tropics, do not produce seeds that can be stored. حالا اینجا میگه که یه سری از این گیاه ها که اکثرشون از مناطق استوایی هن دونه تولید نمی کنن که بشه اون دونه ها رو یه جای ذخیره کرد نگه داشت. که باید اینجوری این قسمت گیاه و اینو بردارن ببرن منجمدش کنن. For years, a hodgepodge network of seed banks has been amassing seed and shoot collections. amass یعنی اینجا یعنی جمع آوری کردن، کلا میشه جمع کردن، مثل استور میمونه. اوکی، یا مثل گدر میمونه، هم معنیاش مثلا میشه گدر هم گفت، جمع آوری کردن. هاج پاج هم میشه یه چیز پراکنده. اوکی، یه چیز در هم بر هم پراکنده، یه چیز بی‌نظم. اوکی، حالا میگه که for years برای سالها یه شبکه حالا پراکنده یا در هم بر همی از این بانک های دانه ها has been amassing seed and shoot collections، داشتن این حالا جوونه گیاه ها و دونه هاشون رو جمع میکردن، ولی به صورت پراکنده بوده، یعنی نظم خاصی نداشتن، هر کی واسه خودش کار میکرده. Labs in Mexico banked corn species. Those in Nigeria banked cassava. مثلا میگه یه سری لب ها، یه سری آزمایشگاه ها توی مکزیکو مثلا رفتن گونه های ذرت رو بانک کردن، ذخیره کردن. یه سری دیگه رفتن توی نیجریه کاساوا بانک کردن. من نمیدونم کاساوا چیه. خوردید؟ خب کاساوا چیه؟ سوال برام پیش اومد، به چه دردی میخوره؟ گیاهی برای تهیه دسر ازش استفاده میکنه. نه، شبیه ریشه است، حالا سرچ کنید میاد. موز نیست، نه. بله، شبیه زرگری. اوکی، من فهم میخواستم ببینم چی. These scattershot effects are being consolidated and systematized in part because of better technology to preserve plant genes, and in part because of rising alarm about the trajectory of climate change and its impact on world food production. حالا میگه این ایفرت ها، این تلاشایی که دارن میکنن are being consolidated، دارن همه یونیفای میشن. کانسالیدیت یعنی کامباین کردن، یه جاهای کامباین معنی میده، یونیفای هم معنی میده، یعنی دارن یه جا جمع میشن. اوکی، حالا
توی مثلا این چه میدونم چارت این ارزا رو دیدید، مثلا یه چیزی یه ارزی این شکلی میاد بعد اینجوری میره اینجوری میشه، بعد به این قسمتش میگن داره کانسالیدیت میکنه. اوکی، یعنی واسه خودش داره چیز میشه، داره جمع میشه، بعد همینجا میمونه دیگه. اوکی کانسالیدیت که میکنه دیگه، نمیدونم چرا تکون نمیخوره. خب پس کانسالیدیت میشه اینجا جمع کردن یا یه جا جمع شدن یا فشرده شدن، حالا یه جایی یکی شدن هم معنی میده. پس میگه ما داریم این ایفرتا، این تلاشا رو داریم کانسالیدیت میکنیم، میخوایم یه جا جمعشون بکنیم و سیستمتایزشون کنیم، یعنی بهشون چی میگن، یه اصولی بدیم، یه قالب بندیش کنیم، سیستمیش کنیم اینو. In part because of حالا میگه in part because of better technology to preserve plant genes and in part because of rising alarm about the trajectory of climate change. یه بخشش به خاطر اینه که این سید والتر که اینجا دارن درست کردن تکنولوژی بهتری داره که preserve یعنی چی؟ preserve بله، preserve یعنی حفظ کردن یا همون استور کردن هم میشه گفت دیگه. مثلا کنسرو که درست میکنن پریزرو میکنن دیگه. پس یه بخشش به خاطر اینه که تکنولوژی بهتری داره که ذخیره کنه یا مثلا حفظ کنه این ژن های گیاه رو، و یه بخشش هم به خاطر این آلارم در حال افزایش یا هشدار فزاینده‌ای هستش که درباره این کلایمت چنج وجود داره و اثری که میذاره روی فود پروداکشن یا تولید غذا همون میشه گفت. اوکی، حالا این مقاله برای کیه؟ خیلی قدیمیه. من بردارم نوشته خدا این فکر کنم برای همون خداوش سالهای 2006 اینا برداشت. خب یعنی میخوام بگم اون موقع اینا فکر این چیزا بودن. Okay, we started thinking about this post 9/11 and on the heels of Hurricane Katrina, said Carrie Fowler, president of Global Crop Diversity. میگه وقتی که اون اتفاق 9/11 افتاد، 11 سپتامبر منظورشه، میگه وقتی اون اتفاق افتاد ما یعنی یهو چیز شدن دیگه، یعنی یهو چی میگن، از خواب پا شدن، یهو ذهنشون بیدار شد، شروع کردن به این که یهو مثلا یه آلارمی تو سرشون صدا زد. بعد یه اتفاقی هم افتاد، اون طوفان کاترینا بود. حالا and on the heels of Hurricane Katrina, on the heels of something یعنی immediately after. اوکی، یعنی میگه بعد از این اتفاقی که افتاد 9/11 افتاد، بعد هاریکین کاترینا افتاد، ما شروع کردیم به اینکه کارمون رو درست کنیم، به اینکه فکر کنیم که چجوری این دونه ها رو جمع آوری کنیم. اوکی، حالا این آقای کری فاولر، پرزیدنت گلوبال کراپ دایورسیتی یا محصولات زراعی دنیاست. اوکی، محصولات زراعی جهانی یا محصولات زراعی جهانی. آره، پرزیدنتشه یعنی رئیسشه. سوال؟
let's continue. President of the Global Crop Diversity Trust، یعنی رئیس اتحادیه جهانی محصولات زراعی. این آقای The non-profit group that runs the vault، یک گروه غیر ذینفع میشه گفت، یک گروهی هن که غیر ذینفعن و این والت یا خزانه رو اداره میکنن. غیر ذینفع معنی بهترش چی میشه؟ بی طرف هم میشه گفت یا میشه گفت مستقل، نمیدونم مستقل، ولی غیر ذینفع قشنگ‌تر. یه جورایی میخواد بگه چیزن دیگه، یعنی با دولت ها کاری ندارن، توسط مثلا دولت یا سیاست خاصی داره نمیشن، خودشون مستقلن، کار خودشون رو میکنن. Well, we are losing biodiversity every day. It's kind of drip. It's also inevitable. We need to do something about it. حالا میگه ما همینجور مثل این قطره که داره میریزه، داریم تنوع زیست محیطی رو از دست میدیم هر روز. اوکی؟ و میگه یه جورایی inevitable هست، یعنی اجتناب ناپذیره و یعنی نمیشه جلوشو گرفت، نمیشه انکارش کرد، داره اتفاق میفته و باید حالا یه کاری بکنن دربارش. This week the urgency of the problem was underscored as wheat prices reached record highs and wheat stores dropped to the lowest level in 35 years. حالا میگه این هفته بعد از اینکه این wheat price قیمت گندم یه رکوردی زد و ذخایر گندم رسید به کمترین مقدار خودش توی 35 سال، اومدن روی فوریت این مشکل تازه، یعنی فهمیدن چه خبره، اومدن underscore کردن، یعنی روش تاکید کردن. اوکی؟ Droughts and new diseases cut wheat production in many parts of the world. حالا میگه drought یا خشکسالی و حالا بیماری های جدید باعث شده که ویت پروداکشن یا تولید گندم در خیلی از قسمت های دنیا، خیلی از بخش های دنیا کات بشه دیگه، کاهش پیدا کنه به شدت. البته The erosion of plants' genetic resources is really going fast. و میگه که این منابع ژنتیکی که برای گیاهان بهش نیاز دارن، فرسایششون یا ایروژن یعنی فرسایش، خیلی سریع دارن فرسایش پیدا میکنن، از بین میرن. رونی اسوینن Head of Crop Biotechnics at the Catholic University of Leuven، که این رئیس بیوتکنیک محصولات هستش در دانشگاه کاتولیک توی لوون. اوکی؟ Who has cryopreserved half of the world's 1200 banana varieties، که ایشون اومدن نصف از این 1200 گونه ورایتی میشه گونه، 1200 گونه موز رو که نصفش اومدن کرایو پریزرو کردن، یعنی منجمد کردن، به حالت تعلیق در آوردن. We are at a critical moment and if we don't act fast
we are going to lose a lot of plants that we may need. و میگه که ما توی یه لحظه خیلی کریتیکال هستیم، یعنی بحرانی هستیم یا حیاتی، یه لحظه خیلی مهمیه و اگه سریع دست به کار نشیم we're going to lose a lot of plants. اون وقت یه عالمه از این گیاهایی که ممکنه بهشون احتیاج داشته باشیم تو آینده رو از دست میدیم. اوکی، حالا اینجا یه شکلی از ورایتی های بنانا گذاشته دیگه، مثلا این یکی سیاه کلا. اوکی، خب سوال دارید بپرسید. بفهم. واسه سلام، خسته نباش. سلامت باش. بفهم. ببخشید یه سوال داشتم، میخواستم بدونم این پی دی افی که ما کار میکنیم همین واسه کلاس زبان تخصصی دیگه، درست میگم؟ بله بله. الان این اصلا لغات تخصصی توش نداره، ما هر چی میکنیم الان من هر چی حفظ کنم اینا تخصصی نیست که. چرا همشون تخصصیه؟ کلاسیفای مثلا تخصصی نیست، کانسالیدیت تخصصی نیست، اینا تخصصی واسه کامپیوتر سیستمتایز تخصصی نیست. مثلا حتما باید بگن چه میدونم پروسسور و پروسس و اینا مثلا. ببین اول کامپیوتر نبوده بعد زبان انگلیسی بیاد، اول زبان انگلیسی بوده بعد کامپیوتر اومده. اوکی همین زبان تخصصی که میگن منظورشون زبان آکادمیکه، نه زبانی که فقط راجع به یه موضوع خاصی باشه. شوت میشه این دیگه، این قسمتی از چیز که میاد بیرون. حالا نمیدونم جوانه میگن، نهار میگن، هرچی، ساقه میگن. اینه اولین قسمتی از گیاه که از خاک میاد بیرون بهش میگن شوت. اینجا هم نوشته دیگه the part that grows up from the ground when a plant starts to grow. اون قسمتی که از ground رشد میکنه میاد بالا، با اون قسمت میگن شوت. حالا نمیدونم بهش نهال میگن، جوانه میگن، چی میگن، هرچی میخواید بگید. خب اوکی، اول اور کجا بودیم؟ The United Nations International Treaty on Plant Genetic Resources, ratified in 2004, created a formal global network for banking and sharing seeds. میگه این قطعنامه United Nations، سازمان ملل، درباره Plant Genetic Resources، منابع ژنتیکی گیاهان، که در سال 2004 راتیفای شد. راتیفای یعنی چی؟ 90 نشد، برعکسش. راتیفای یعنی تصویب کردن. اوکی، وقتی در مورد قطعنامه دارید حرف میزنید، حالا یه قطعنامه به قول شما یا رد میشه یا تصویب میشه دیگه. حالا اینجا تصویب شده، راتیفای شده. Created a formal global network for banking and sharing seeds. یک شبکه جهانی رو به وجود آورد، شبکه جهانی رسمی برای همین بانک کردن، ذخیره کردن و اشتراک گذاشتن دانه ها، شیر کردن دانه ها، از studying their genetic traits، به علاوه مطالعه روی خصلت های ژنتیکیشون یا ویژگی های ژنتیکیشون. Last year, its database received thousands of new seed varieties. که میگه سال گذشته دیتابیسش هزاران گونه از این دانه ها رو دریافت کرد.
Okay. A well-organized system of plant banks could be crucial in responding to climate crisis because it could identify genetic material and plant strains that are better able to cope with a changed environment. حالا مثلا اونایی که میگن این چیزا ربطی نداره، مثلا کریتیکال خودش واژه‌ایه که توی کامپیوتر زیاد استفاده میشه. کریتیکال سیکشن مثلا میگن ناحیه بحرانی، میگن کروشال خودش زیاد استفاده میشه، مثلا ریسیو، ورایتی، اینا مثلا میگن یه زبان منحصر به فرد بر کامپیوتر درست نکردن که همون زبان انگلیسی بوده، کامپیوتر هم اومدن ساختن. یعنی کسی که انگلیسی بدونه اونا رو هم میدونه. خب مثلا همین well organized، identify، مثل identify میشه شناسایی کردن. اوکی، اینا همه لغت‌هایی که به کار میرن. کروشال مثلا خودش خیلی به کار میره، مثلا تو مقاله ها مثلا کسی میخواد بگه کاری که من کردم خیلی مهمه، یا مثلا یه چیزی مثلا خیلی مهمه یه باید بهش بپردازیم، از کروشال استفاده میکنم، مثلا این کار خیلی مهمه، خیلی کروشال، یعنی حیاتیه، با اهمیته. اوکی. خب well organized system یه سیستمی که خیلی خوب سازماندهی شده باشه، well organized باشه، از این بانک هایی که گیاهان رو نگه میدارن، could be crucial in responding to climate crisis، میتونه خیلی مهم باشه و حیاتی باشه در مواجهه با بحران های یا همون بحران های آب و هوا. اوکی. Because it could identify genetic material and plant strains that are better able to cope with a changing environment. حالا میگه چرا این انقدر مهمه؟ چون میتونه اون ژنتیک متریال های رو آیدنتیفای کنه یا شناسایی کنه، یا اون شاخه ها یا گونه های از گیاه ها رو بتونه تشخیص بده که اینا بهتر میتونن با تغییراتی که توی انوایرمنتشون میشه، توی محیط اطرافشون میشه، چی میگن، مقابله کنن. اوکی، باش کنار بیان. کوپ میشه سر کله زدن، مقابله کردن، دست و پنجه نرم کردن. کوپ. اوکی، معمولا هم با وید میاد، کوپ وید. پلانت استرینز میشه همین گونه گیاهان دیگه. اوکی، یه سری مثلا چی میگن، نژاد هم میشه گفت، یه نژاد هم میشه اینجا گفت، نژاد یه سری نژاد خاصی از یک گیاهی. اوکی. At the global seed vault, hundreds of great boxes containing seeds from Syria to Mexico were being moved this week into a freezing vault to be placed in suspended animation. میگه حالا تو اون سید والت، خزانه یا همون قاب صندوقی که درست کردن که این دونه ها نگه دارن، یه عالمه از این جعبه های خاکستری داره میاد که توشون از جای مختلف دنیا، از سوریه تا مکزیک گفته، که توشون یه سری دانه هایی هن که اینا رو میخوان ببرن توی حالت منجمد قرار بدن و توی حالت ساسپندد انیمیشن یا تعلیق حیات قرارشون بدن، یعنی حیاتشون رو به حالت تعلیق بندازن، همون منجمد کردن میشه گفت دیگه، که فاسد نشن و این حرف.
Collectively, they harbor a vast range of characteristics, including the ability to withstand drier, warmer climate. میگه در مجموع harbor یعنی چی میگن یه چیزی رو دارا بودن، یه خصوصیتی رو داشتن میشه هاربر، یا اوکی، یا چی میگن ساکن بودن هم میشه گفت. پس میگه مجموعاً اونها vast range of characteristics، یک ویژگی های خیلی متنوعی رو در خودشون دارن، یا همون میشه گفت آره دیگه، including the ability to withstand drier warm climate، که یکی حالا از اون ویژگی ها میشه اشاره کرد به تواناییشون در حالا اینکه بتونن با آب و هوای گرمتر و خشکتر withstand کنن، در مقابلش ایستادگی کنن. اوکی، پس دنبال حالا یه چیزایی دارن میگردن، یه سری گونه های گیاهی دارن میگردن که اینا بتونن مقاوم باشن، مقاومتر باشن نسبت به آب و هوای گرمتر و خشکتر، همون جهنم خودمون. هاربر بله یه معنیش بندرگاهه، ولی خب تو بندرگاه چی میشه؟ قایقا میان اونجا وای میستن دیگه. اوکی، یعنی بندرگاهه یه جایی که چی میگن جا میده به یه سری مثلا قایق و کشتی اینا. وقتی میگن اونا هاربر میکنن، یه vast range of characteristics، یعنی پذیرای این ویژگی ها تو خودشون دارن. اوکی، مثل همون کشتی ها که میرن توی بندرگاه وای میستن. با لغت ها باید حس بگیرید دیگه که دنبال معنی خشک و خالیش نباشید. باید ببینید مثلا چه حسی میده هر وقتی. بعد مثلا از لغت ها میخواید خوب یاد بگیرید، تو ذهنتون باید تصویر بسازید. اوکی، یا یه تصویری نگه دارید، این خیلی بهتره. مثلا الان این هاربره تو ذهن من دقیقا یه بندرگاهی که توش یه سری کشتی و اینا لنگر انداختن، همچین چیزیه. خب بعضی وقتا فقط یه تصویر نیست، یه چیزی مثل انیمیشن، اوکی، مثل یه فیلم چند دقیقه‌ایه. ذهن قشنگ میتونه با این کنار بیاد با این قضیه. خب climate change is expected to bring new weather stresses as well as new plant pests into agricultural regions. حالا میگه این climate change انتظاری که ازش میره اینه که یه سری تنش های آب و هوایی به علاوه یه سری آفت ها، پست میشه آفت، یه سری آفت های گیاهی جدید رو بیاره به اون مناطقی که برای کشاورزی هستن. Heat trapping carbon dioxide emissions will produce not only global warming but also an increase in extreme weather events like floods and droughts. حالا میگه این چی میگن انتشار این heat trapping carbon dioxide که یعنی دیوکسید کربن که باعث چی میگن باعث حفظ گرما میشه، نمیذاره گرما خارج بشه از جو زمین. will produce not only global warming، نه تنها باعث گرمایش زمین میشه but also an increase in extreme weather events like floods and droughts، بلکه باعث میشه که یه سری وقایع طبیعی، یه سری حالا مثلا رویدادهای آب و هوایی مثل
خوشسالی و سیج شدتشون هم بیشتر بشه. اوکی، پس میگه این امیشن هم میشه همون پخش شدن یا انتشار یا تولید هم میشه گفت اینجا. یه چیزی که از یه چیزی میاد بیرون بهش میگن emissions. مثلا تو ذهن من اگزوز ماشینه که دود میده بیرون. اوکی برای این لغت یا از این چیزی. خب پس میگه پخش شدن این گاز کربن دی اکسید توی هوا نه تنها باعث میشه که دما از جو زمین خارج نشه، جلوی خروج دما رو میگیره، بلکه باعث میشه که این رویدادهای طبیعی شدتشون هم بیشتر بشه. The Intergovernmental Panel on Climate Change concluded که اون بخش intergovernmental بین المللی که در مورد یا بین دولتی که در مورد climate change هست این رو conclude کرده یا نتیجه گرفته. اوکی، به این نتیجه رسید. Already 3/4 of biodiversity in crops has been lost in the last century. میگه که تا همین حالا 3/4 تنوع زیستی این محصولات زراعی تا همین قرن آخر در قرن اخیر از بین رفته. According to the UN Food and Agriculture Organization، بر اساس حالا اون سازمان غذا چی میگن، ما هم داریم یه همچین چیزی، کشاورزی و حالا غذا انگلیس United Nations، ببخشید سازمان ملل بگم میگه انگلیس. 80% of corn varieties that existed in the 1930s no longer exist today. For example, in the United States, 94% of peas are no longer grown. میگه حالا 80% این گونه های ذرت، تنوع که از گیاه ذرت وجود داشته در سال 1930 دیگه الان وجود نداره و 94% این نخودهایی که توی United States آمریکا کشت می شده دیگه پرورش داده نمیشن. 94% از اون گونه ها. Seed banks have operated for decades, but many are based in agricultural areas and few are as technologically advanced or secure as the global seed vault. حالا میگه این بانک هایی که وجود داشتن، بانک های دانه ها، میگه برای دهه ها داشتن فعالیت میکردن ولی خیلی از اونها برای مناطق اگریکالچرال یا زراعی ساخته شدن و تعداد خیلی کمیشون هستن که از لحاظ تکنولوژی پیشرفت، یعنی تکنولوژی پیشرفته‌ای داشته باشن یا امنیت خیلی بالایی داشته باشن مثل این Global Seed Vault، خزانه جهانی که وجود داره. Earlier efforts had been regarded as resources for gardeners, scientists, farmers and food aficionados rather than a tool for human survival. و میگه تلاشی که از قبل شده بیشتر برای این بوده که یه سری حالا منابعی رو تامین کنن برای باغبونا و دانشمندا و کشاورزا و یه سری منابع اینا رو بتونن تامین کنن. and food aficionados میشه اونایی که طرفدار غذا هستن. اوکی، food aficionado میشه کسی که انتوزیاستیکه در مورد چیزی، یعنی علاقه داره به چیزی، بعد علمش هم داره. اوکی، یعنی هم علاقه داره هم دربارش دانش داره، میشه aficionado. حالا من تو فارسی چی بهش میگن، فقط میشه علاقه من گفت یا طرفدار گفت.
اونا برای هر چیزی یه فیلم درست میکنن. خب پس میگه بیشتر این بانک ها که وجود داشتن توی دنیا بیشتر به عنوان یه سری منابعی بودن برای برای اینکه باغبونا بخوان استفاده کنن یا دانشمندا یا کشاورزا و همچنین طرفدارا یا علاقه‌مندا به غذا ردردن تا اینکه بخوان یک ابزاری باشن برای human survival، برای زنده موندن انسان یا برای حیات انسان. بله این مثلا ممکنه یه بخشی باشه مثلا مثل ما دیگه که تو ایرانیم فارسی صحبت میکنیم، مثلا یکی بیاد از یه قومی دیگه مثلا یه لهجه داره ما نمیفهمیم، مثلا اونا هم اینطوری هم. The importance and vulnerability of seed banks have become apparent in recent years. میگه اهمیت و آسیب پذیری vulnerable بودن یعنی اینکه کسی در مقابل یه خطری آسیب پذیر باشه بهش میگن vulnerability میشه آسیب پذیری یا در معرض خطر بودن، که پس میشه اهمیت و در معرض خطر بودن یا آسیب پذیری این seed banks ها have become apparent in recent years. بانک های دانه ها در سالهای اخیر become apparent یعنی آشکار شده. apparent اینم لغت خیلی خوبیه، از appear میاد apparent، واضح شده، آشکار شده. حالا میگه چرا آشکار شده؟ Centers in Afghanistan and Iraq were destroyed during conflicts by looters who were after the plastic containers that held the seeds. میگه حالا یه سری مراکزی بوده توی افغانستان و عراق که به خاطر کانفلیکت ها یا نزاع هایی که وجود داشته توی حالا سالهای اخیر اینا چی شدن؟ دیستروی شدن. ولی کیا دیسترویش کردن؟ این لوترها که غارتگرها که رفته بودن سراغ این پلاستیک کانتینرها یا محفظه های پلاستیکی که تو اونا دونه ها رو نگه می داشتن. اون غارتگرها که اونجا حمله کردن اومدن این دونه ها رو هم برداشتن نابود کردن. In the Philippines, a typhoon demolished the wall of a seed bank, destroying many samples. یا مثلا میگه توی فیلیپین یه تایفون، یه طوفان get bad demolish کرده. demolish یعنی چی؟ طوفان یه کار بیشتر بلد نیست. آره دیگه، تخریب میکنه، نابود میکنه، دیستروی میکنه. آره همه اینا میشه. دماغش حالا اینجا هست دیگه، کجا بود؟ همین دیستروی میشه. اوکی، دماغش کرده، تخریب کرده، نابود کرده دیواره یه دونه سیب بانکو و خیلی از این سمپل ها رو، نمونه ها رو دیستروی کرده، از بین برده. یعنی میخوام بهتون بگم که یه سری لغت ها هم اگه معنیشو نمیدونید، اگر چیز قبلشو بدونید، مثلا بدونید درباره چی داره صحبت میکنه، خیلی راحت میشه حدس زد معنیشو. مثلا طوفان دیگه مثلا چیکار میکنه؟ یا میکشه یا نابود میکنه یا نمیدونم، همین کارا ازش برمیاد دیگه، کار دیگه نمیکنه. یا مثلا در مورد والت که صحبت میکنن، یا مثلا یه جایی که بانکه یا استور میکنه یا پریزرو میکنه، کار دیگه نمیکنه که. خب in reviewing seed bank policies a few years ago, experts looked at the banks in a new light, said founder of the Global Crop Diversity Trust. We said we may have some of the best seed banks in the world, but look at where they are: Peru, Colombia, Syria, India, Ethiopia,
and the Philippines. So a lot of us were asking what's plan B. حالا خلاصه داره میگه که توی این اتحادیه محصولات زراعی، اتحادیه جهانی محصولات زراعی، اینا نشستن فکر کردن گفتن اصلا فرض کنید که ما بهترین بانک هم داشته باشیم برای سیدها توی جهان، حالا با بهترین تکنولوژی و اینا، ولی نگاه کنید ببینید این بانکامون اصلا کجای دنیا هستن، توی مثلا کشور در و داغون دیگه، پرو و کلمبیا و نمیدونم اتیوپی و ایندیا و اینا که امنیت خاص و اینا هم ندارن. So a lot of us were asking what's plan B. به خاطر همین دنبال این بودن که یه پلن بی داشته باشن. یکی پلن بی. The goal of the new global plant bank system is to protect the precious stored plant genes from the vagaries of climate. حالا اینجا vagaries of climate میشه تغییرات آب و هوایی. اوکی؟ پس میگه هدف این global bank system، این سیستم بانکی جهانی برای گیاهان اینه که پروتکت کنه، حفظ کنه یا محافظت کنه از این ژن‌های گیاهی با ارزش در مقابل vagaries of climate، یعنی تغییرات آب و هوایی، politics، این آدمای سیاستمدار و اینا، and human error و خطاهای انسانی. Many banks are now in countries where the political situation is not stable and it is difficult to rely on refrigeration. و میگه خیلی از این بانک ها توی یه سری کشورهایی هستن که political situation اونجا استیبل نیست، شرایط سیاسی پایداری ندارن، هی داره عوض میشه، یعنی شرایط سیاسیشون بهتر بگیم ناپایداره و سخته که بخوایم با اونا تکیه کنیم. اوکی؟ سد اسفنن the biotechnics expert، که همین آقای اسفنن اینو گفته که متخصص بیوتکنیکه، اکسپرت هم میشه متخصص دیگه. اوکی؟ یا کارشناس، حالا اینجا متخصص معنی. Seeds must be stored at minus 20 degrees Celsius, minus 4 Fahrenheit, and plant sprouts that rely on cryopreservation must be far colder. پس میگه این اگر ما بخوایم اینا رو منجمدشون کنیم باید توی منفی 20 درجه سلسیوس یا منفی 4 درجه فارنهایت بذاریمشون و این پلانت اسپراوتس ها یا همون نهال گیاه ها یا همون چه میگن جوونه گیاه ها که کرایو پریزرو شدن یعنی منجمد شدن، خیلی باید درماشون must be far colder، خیلی باید سردتر هم باشن. آقای علیرضا سوال بفهمید. استاد ببخشید یه سوال داشتم. مثل همین جمله‌ای که اینجا هستش یه دابل کوتیشن هستش، بعد نوشته ست اسپینن یا مثلا شی ست، بعد اینو موقع ترجمه کردن میاریم اولش، یعنی قبل کوتیشن میاریم یا همون بعد کوتیشن میگیم؟ اوکی الان خب نکته خوبی اشاره کردن، اونا آخرش میذارن ولی ما تو فارسی اولش میذاریم دیگه. said اسفنن یعنی اسفنن گفت in countries where the political situation is not stable فلان اینجوری. ولی اگه بخواید یعنی رسمی ترجمه کنید، آفیشال ترجمه کنید، اونطوری باید بنویسید، ولی همینجوری عامیانه که دارین صحبت میکنید مشکلی هم نداره. مثلا اول جمله رو معنی کنید بعد برید بگید مثلا اسفنن اینو گفته. هر دو حالتش میشه تو فارسی هست. بله اخباریش اینجوری میشه، آره میشه به گفته اسفنن یا به نقل از اسفنن اینجوری هم میشه گفت.
نوعای مختلفی میشه معنی کرد. پس میگه که حالا برای اینکه بخوان این دونه ها رو حفظشون کنن دمای خیلی پایینی میخواد دیگه، منهای 20 درجه سلسیوس باید داشته باشه. حالا اونایی که کرایو پریزرو میشن که دماش خیلی باید پایین تر هم باشه. We are inside a mountain in Arctic because we wanted a really safe place that operates by itself, Fowler said. که حالا میگه این فالر میگه که خودمون رفتیم توی قله توی کوهی این کار رو انجام دادیم، این همین چی میگم والتر رو ساختیم که خودش رو داره میچرخونه دیگه، خودش رو آپریت میکنه. یعنی دماش میگه انقدر پایینه که دیگه نیاز نداره ما بیایم سرد کننده اینا بذاریم. Underground in Longyearbyen, just 1000 kilometers or 600 miles from the North Pole, the seeds will stay frozen regardless of power failures. میگه زیر زمین توی لانگربین که یه جایی حالا تو نروژ مثل این که اینجا حالا 1000 متر ببخشید 1000 کیلومتر فاصله داره با قطر، گفتن 1000 متر 1000 کیلومتر فاصله داره با قطر شمال یا 600 مایل. یه انقدر این سیت ها stay frozen حالت یخزده میمونن regardless of power failures، بدون در نظر گرفتن قطعی برق. اوکی، یعنی حتی اگر برقم قطع بشه، قطعی برقم اتفاق بیفته، اینا خودشون یخزده اونجا هستن. آره دیگه همشو براتون بخونم. فقط یه بریک کوتاه داشته باشیم 10 دقیقه دیگه تموم شد دیگه. الان یه ذره مونده بعد تموم شد. یه بریک داشته باشید 10 دقیقه بعد بیایم دوباره برگردیم. خب من اومدم، کجا بودیم؟ The vault was built in Norway and its operations record. The vault was built in Norway and its operations are financed by government and private donations, including 20 million from the United Kingdom, 12 million from Australia, 11 million from Germany and 6.5 million from the United States. میگه این والته که توی نروژ ساخته شد و عملیات ساخت و سازش are financed by government، اون هزینه مالیشو دولت ها و یه سری پرایوت دونیشن ها یا چی میگن وقتی پول میدن به کسی چی میگن؟ وقف میکنن ها. دونیت کردن، آره دونیت میشه وقف کردن. یه اصطلاحی هم تو فارسی داریم، چی میگیمش؟ نه اونم نه، انفاقم نه، نمیدونم به ذهنم نمیاد.
نه پرداخت نیست. آها کمک مالی میشه گفت. private donation میشه گفت کمک های مالی خصوصی. خب just as efforts to preserve biodiversity increase, economics encourages farmers to focus on fewer crops. یه همزمان با این که تلاش ها برای حفظ کردن این تنوع زیستی افزایش پیدا میکنه، پریزرو کردن که میدونید میشه حفظ کردن یا پروتکت کردن، اینکریز هم که میشه افزایش پیدا کردن. اکانومیکس اون چیزا چی میگم تجارها encourages farmers to focus on fewer crops یا اقتصاددانا میان فارمرها یا کشاورزا رو encourage میکنن، تشویق میکنن که روی محصولات کمتری تمرکز کنن. اوکی، یعنی گونه های کمتری رو مثلا کش بدن. But those seeds may contain traits that will prove advantages in another place. یعنی میخواد بگه یه حالت متقابل داره با هم. اوکی، میگم ما از این ور داریم سعی میکنیم پریزرو کنیم، از اون ور فارمرها دارن هر دفعه گونه های کمتری رو کش میدن. اوکی. But those seeds may contain traits that will prove advantages in another place or another time. میگه حالا همون سیت ها، همون دونه ها ممکنه یه سری خصلت هایی داشته باشن که میتونه یه جای دیگه یا یه زمان دیگه advantages باشه. advantages یعنی چی؟ نه مزی نزدیکه. advantages چیز دیگه، صفته. اینی که سود که گفتید اسمه. آفرین، مفید میتونه سودمند باشه، مفید باشه. بله، میتونه سودمند باشه یا مفید باشه. in another place or another time. پس میگه که حالا این دونه ها که کشاورزا کش نمی کنن ممکنه یه زمانی به کار بیاد. خلاصه Scientists at Cornell University recently borrowed a gene from a South American potato to make potatoes that resist late blight, a devastating disease that caused the Irish potato famine in the 19th century. حالا میگه یه سری دانشمند توی دانشگاه کورنل اخیراً اومدن یه ژنی رو از یه گونه سیب زمینی که برای ساوت امریکا، آمریکای جنوبی هست، اومدن بیرون کشیدن، یه ژنی رو ازش گرفتن که با اون ژنه بتونن یه سری پوتیتو هایی رو درست کنن، یه سری سیب زمینی هایی به وجود بیارن that resist late blight که در مقابل late blight مقاومن. late blight هم یه بیماری برای سیب زمینی، بهش میگن بادزدگی تو فارسی. یه سیب زمینی که سیاه میشه، اوکی، سیاه میشه، مثل حالت سوختگی به وجود میاد درش، یا میگنده، به اون میگن لیت بلایت. حالا همین لیت بلایت یه devastating disease بوده، یه بیماری خیلی نابودگری بوده که باعث شده که اون توی قرن 19 هم پوتیتو فمن در آیرش پوتیتو فمن رو به وجود آورده.
یا قحطی سیب زمینی رو توی قرن 19 هم به وجود آورده. اوکی. You need a system to conserve the variety so it doesn't go extinct. Conserve یعنی چی؟ conserve که you need a system to conserve the variety. conserve همون کنسرو خودمونه دیگه. آره. سرنمش میشه preserve، conserve، preserve، نمیدونم store. اوکی. همه اینا یه معنی میده. To conserve the variety so it doesn't go extinct. پس ما یه چیزی میخوایم، یه سیستمی میخوایم که این تنوع رو، ورایتی رو بیایم کانسرو کنیم، حفظش کنیم که چیز نشه، extinct نشه، منقرض نشه. Fowler said. A farmer may make a bowl of porridge with the last seeds of a strain that is of no use to him, and then it's gone. And potentially those are exactly the genes we'll need a decade later. میگه حالا یه فارمری ممکنه بیاد یه کاسه واسه خودش فرنی درست کنه با آخرین دونه های یه حالا نژادی از یه گیاه که برای خودش هیچ حالا فکر میکنه هیچ فایده ای نداره و بعدش دیگه اون گیاه منقرض میشه، از بین میره. ولی ممکنه همون گیاه به طور بالقوه دقیقا همون چیزی باشه، ژن‌های اون گیاه دقیقا همون چیزی باشه که ما مثلا چند دهه دیگه بهش قرار نیاز پیدا کنیم یا نیاز داریم. Scientists are، پس اینجا پتانسیالی میشه به طور بالقوه، یه چیز خاصی نداره. bowl of porridge هم میشه چیز دیگه، فرنی، نمیدونم شیر برنج هرچی، نه میشه فرنی. حریرم میشه گفت. Looking to learn more about the genetic characteristics of each banked seed, crucial knowledge that is often not recorded. همچنین میگه این ساینتیست ها دارن کار میکنن تا بیشتر در مورد ویژگی های ژنتیکی هر کدوم از این دونه هایی که چی میگن تو بانک نگهداری دارن میشن اطلاعات بیشتری کشف کنن و این یه دانش خیلی مهمی هست، کروشاله، خیلی دانش مهمیه که اغلبم ریکورد نمیشه، جایی نوشته نمیشه یا ضبط نمیشه. Ultimately, plant breeders will be able to consult a global database to find seeds with genes suitable for the particular challenge confronting a region. Like corn with a stalk that is strong enough to resist high winds, or wheat that needs less water. میگه در نهایت این کسایی که روی پلانت ها کار میکنن، پلانت بریدرز، کسایی که پیوند میزنن گیاه ها رو روشون کار میکنن، میتونن بیان یک دیتابیس جهانی رو، پایگاه جهانی رو درست کنن، کانسالت کنن که بتونن یه سری دانه های رو پیدا کنن to find seeds with genes suitable for a particular challenge confronting a region، که بتونن حالا برای
یه سری از چالش هایی که یه منطقه خاصی با اون روبرو هست بتونن یه سری دونه های رو پیدا کنن که اون دونه ها مناسب اون منطقه ها باشه. Like corn with a stalk that is strong enough to resist high winds. مثل حالا مثلا یه ذرتی که انقدر اون ساقش و بدنش استاک یعنی ساقه یا بدنش انقدر قوی باشه که بتونه مقابل وزش های شدید های ویندز اینجا بتونه رزیست کنه، مقاومت کنه در مقابل اونا. و wheat that needs less water یا مثلا گندمی که آب کمتری نیاز داشته باشه. دنبال اینجور چیزان بپرسید. سلام استاد. ببخشید میگم شنبه با کلاسمون بعد الان کلاس تداخل داره، سونیم باز یک کلاس دیگه داریم. ببخشید متوجه نشدم، یه بار دیگه بفرمایید. ما کلاسمون شنبه بوده، بعد الان شما گذاشتید چهارشنبه ما بیایم، بعد ما کلاسمون تداخل داره الان مثلا سونیم باز یک کلاسی هم داریم کارآفرینی. آخ میخواید تشریف ببرید؟ آره. خب اسمتون رو بگید. من خب بذار پس چیز کنم بعد حاضر غایب کنم الان. آره ما حالش کنم. خب بس دیگه تا همینجا. برید من سریع حاضر غایب کنم. اونایی که نیستن خودشون بگن. چقدر کارو سخت میکنه خدایی. همه بیان من تیکی میزنم میره. سر 2-3 نفر باید بگردیم کی نیمد. نزنید مثبت نزنید، صبر کنید من به اسماتون رو باید بخونم. خب اول من با اجازهتون شنبه ها رو بخونم که میخوام برم، بعد بریم چهارشنبه ها. خب آقای ابراهیمیان، که آقای احمدی، هر کی اسمشو خوندم میتونه بره. آقای محمد مهران اسلامی یا اسلامی نمیدونم. محمد مهران. آقای امیر حسین افشار، آقای امیر حسین فراهانی، آقای امیر محمد بابایی، آقای محمد حسین باقری، آقای محمد صدرا بخشی. خب آقای نیما بدلی، نمیدونم بدلی اشتباه میخونم ببخشید. آقای محمد صالح بنفشه، آقای محمد بهروزی، آقای مصطفی تقی‌زاده، خب بقیه‌تون هم حضورتون خود دیگه برید. شنبه یا برم 3-4 نفر رو شکار کردیم. بذارید ببینم. آقای مختاری، حمیدرضا مختاری هستی یا نه؟ خب هست. خب بقیه‌تون هم هست. خب برید. اونایی که نخوندم اسمشون رو حضورشون خورده برم. شنبه یا چهارشنبه یا وایسیدا صبر کنید. خب ای بابا چهارشنبه صبر کنن فقط. دستم خورد اومدم بیرون. کجا بود؟ اوکی. چون من زبانو میزنم آزمایشگاه میاد. این یعنی چی؟
سابمیت بدم. من یه زبان رو میزنم آزمایشگاه باز میشه. اوکی. خب بریم چهارشنبه. آقای محمد امین اسماعیل بیگی هستید؟ بله. خب آقای اسماعیلی، متین اسماعیلی. بله. آقای آقا میربابایی. آقا میربابایی نبود. آقای بیجاری نبود. آقای پناهی هستید؟ آقای پورجبار هستید؟ آقای علی صابری. آقای علی صابری هستید؟ آقای امیر صالحی هستید؟ آقای علی طالب علم. آقای امیر طهماسی. خب آقای ایمان فروردین هستید؟ آقای مهدی قشقایی هستید؟ آقای علیرضا کابلی هستید؟ آقای پایا کامیار هستید؟ آقای امیر حسین هستید؟ آقای سید علی مهام. آقای مهام نیستش. خب آقای اشکان مهرانپور هستید؟ آقای امیر حسین نظری پور. آقای هاشمی قحی سید علی. اوکی. آقای شایان یاوری هستید؟ آقای محمد حسین یزدانیار ایشون هم نیست. خب بقیه که اسمشون نخوندم حاضرشون میخونه برید. خب همگی میتونید تشریف ببرید. کلاس تموم شد. تا هفته آینده خدا نگهدار.